این داستان عطسه بزرگ. امروز برتا برای بچه ها توپ درست میکنه تا در فصل تابستون با اونها بازی کنن، ولی دستگاه‌های حرارتی کارخونه خراب شده و همگی با پوشیدن لباس‌های گرم مشغول کارن. فصل زمستونه و هوا خیلی سرده. چه سرده. شماره 5 فلو. خیلی خوب نیل. وای چه سرده. وای خیلی سرده. عجله کن برتا، تو خیلی آهسته کار میکنی. تدی نمیتونی برتا رو مجبور کنی سریعتر کار کنه؟ هوا خیلی سرده، نمیتونی منتظر بمونی. خب هوای سرد باعث شده که اون کمتر کار کنه. خدای من این دیگه چیه؟ خدای بزرگ، اون که یه توپ پلاستیکی نیست. اصلا شکل توپای پلاستیکی نیست. به نظر میاد یه گلوله برف بزرگ باشه. آره یه گلوله برف بزرگه. یکی دیگه. آره یه گلوله برف دیگه. آره 2 تا گلوله برف. مردم اینا رو نمیخرن که تو فصل تابستون به کنار دریا برن. حق با توه. بهتره قبل از اینکه برتا بازم از اینا درست کنه متوقفش کنیم. آقای دانکن اومد ببینه چه مشکلی پیش اومده. ببینم اینجا چه اتفاقی افتاده تدی؟ من مجبور شدم اون از کار بندازم آقای دانکن. برتا اونقدر سرد شده که عوض ساختن توپ پلاستیکی گلوله برف درست میکنه. خب اونا زیادم به درد نمیخورن. ما اونا رو بسته بندی بکنیم آقای دانکن. گلوله های برف رو با اونایی دیگه بذاریم تو. نه اونا رو بذارین یه طرف دیگه و صبر کنین تا آب بشن. احتمالاً توپ اتوشون میان بیرون. تام یا اینو بذار اون گوشه. من کمکت میکنم تام. همینجا بمون. تو داری با گلوله برفا بازی میکنی فلو؟ متشکرم پیتر. پشتم خیلی یخ کرده. اونو دوباره به کار بندازه. میدونم هوا سرده ولی برتا باش کار کنی. بسیار خوب آقای دانکن، ولی مطمئنم که برتا خوشش نمیاد. اونو نگاه کنین آقای دانکن. من این یکی رو بسته بندی بکنم یا اینکه بذاریمش پیش گلوله های برف. نه بذارینش اونجا. این دستگاه حتما یه اشکالی پیدا کرده. بله اون داره یخ میزنه. خب تو باید برای در نگه داشتن اون یه رای پیدا کنی تا وقتی که آقای اسپرات هم دستگاه حرارتی رو تعمیر کنه. تریسی با آقای اسپرات کمک میکنه تا ببینه چرا دستگاه‌های حرارتی خراب شدن. لطفاً عجله کنین آقای اسپرات، خیلی سردمه دیگه، نمیتونم نردبونو بیش از این نگه دارم. متاسفانه مدتی طول میکشه تریسی. من نمیدونم اون چه اشکالی پیدا کرده. آب گرم از مخزن به بادوزن نمیرسه. شاید یکی از لوله ها گرفته. امکان داره همین باشه. آفرین تریسی، آچار رو بده به من. آچار
انبرده است؟ انبرده است. چکش؟ چکش. چرا قوه؟ شما چرا قوه رو بالا جا گذاشتین آقای اسپرات؟ بله من این کارو کردم، کاملا درسته. من یه بخاری برقی تو خونه دارم تدی. اگه برم اونو بیارم امکان داره برتا رو گرم نگه داره. فکر خیلی خوبیه پیتر. پس برو بخاری رو بیار. منم اینو میبرم نشون مدیر بدم. باشه زیاد طول نمیکشه. آخ چه سنگین شده. بذار کمکت کنم تد. اگه تو فلو بلندش کنین من زیرشون میگیرم و میارم بالا. باشه. مواظب باش. من نمیتونم نگهش دارم. سعی کن. چجوری این کارو بکنیم تد؟ صبح سرد و یخزده همگی بخیر. اون چیه اونجا؟ یه توپ پلاستیکیه توی قالب یخ برتا درستش کرده. او خدای من تا به حالا همچین چیزی ندیده بودم. اون برای ورزش های زمستانی خوبه؟ خیلی خوب فعلا بذاریدش اونجا ببینم. یه فکری براش بکنم. تو نمیتونی بذاری اونجا مواظب. چون من باید به کارم برسم. دوستان عزیزم اینطور که معلومه شما خیلی سردتونه. با یه فنجون چای گرم چطوری؟ وای دستم خیلی یخ کرده. تو چطور تدی؟ نه خانم اتحاب فعلا نه. باید این قالب یخو به دفتر کار آقای مدیر ببرم. ولی ما نمیتونیم یخها رو ببریم چون زود آب میشن و از دست ما لیز میخورن. همینطوره. پس من وقتی برسا این گل برف رو درست میکنه خیلی سردش میشه. او بذار کمکت کنم. وای چقدر لیزه. دستم یخ کرد. ما چکرم کام. چرا همچین فکری به فکر خودم نرسید. تو رو باز نگر در پنجیت. خیلی خوب. خوبه حالا میتونم ببرمش. خسته نباشی خانم. آقای مدیر هست؟ آچه صبح بخیر تدی. الان بهشون میگم تو اومدی. آقای ویلمیک تدی میخواد شما رو ببینه. متشکرم همین الان میام. خدای من اون دیگه چیه؟ یه توپ پلاستیکیه که یخ زده. صبح بخیر تدی. خدای من این دیگه از کجا اومده؟ برتا ساختتش. برتا یه توپ پلاستیکی توی یه قالب یخ ساخته؟ بله به اضافه 2 گلوله برف خیلی گنده. حتما برتام سردشه. آچه برتا درست سردترین جای کارخونه قرار گرفته جلوی در. خب ما باید برای گرم نگاه داشتنش یه راهی پیدا کنیم و مطمئن بشیم که اون درها بسته میمونه. پیتر رفته خونه یه بخاری برقی بیاره. اون خیلی مهربونه. خانم آلیس آقای اسپرات فهمید چرا دستگاه حرارتی خراب شدن؟ برم ببینم قربان. من براتون یه فنجون چای گرم تازه دم آوردم. متشکرم خانم تام. وقتی برگشتم چایمو میخورم. باشه عزیزم من یه ساندویچ سوسیس گرم و خوشمزم برات میذارم. بفرمایین قربان. به نظر من این توپای پلاستیکی که داخل قالب یخ هستن خیلی جالبن. آقای اسپرات و تریسی طرح دستگاه گرم کننده رو نگاه میکنن و سعی میکنن بفهمن کدوم یکی از لوله ها دچار گرفتگی شده. اون لوله از اینجا میره و از گوشه برمیگرده و میاد به سمت پایین اینجا و میره به سمت بالا اونجا. یه گوشه دیگر رو دور میزنه میاد اینجا و اینجا متوقف میشه اونجا. سلام خانم آلیس. شما فهمیدی اون چه اشکالی داره آقای اسپرات؟ بله بالاخره فهمیدم که لوله دچار گرفتگی شده. خیلی زود دستگاه حرارتی کارخونه به کار میفته. امیدوارم. همه دارن یخ میزنن. برتا اینقدر سردشه که گلوله‌های برف تولید میکنه. خدای من اون به درد نمیخوره. به تد بگو اونو گرم نگه داره. ما باید سعی کنیم خودمون گرم نگه داریم. ما همگی احتیاج به کیسه آب گرم داریم.
چه فکر بی نظیری تریسی. باید تعداد زیادی کیسه آب گرم تو انبار وجود داشته باشه. بله، چون ماه گذشته داروخانه ها تعداد زیادی از اونا رو سفارش داده بودن و ما هنوز اونا رو تحویل داروخانه ها ندادیم. من میرم پیش پانجید. بله، هر چند تایی که میتونی پیدا کن. خب تریسی، برگردیم سر کارمون. اون وسایلی که خواستم کجاست؟ اون بالاست، اونجا. درسته، اینجاست. بذار ببینم پانجید کیسه های آب گرم کجا گذاشته. اینجاست. تد، ممکنه اینا رو ببری پیش خانم تاپو، بهشون بگی اونا رو پر از آب گرم بکنه. بعد اون میتونه اونا رو بین همه تقسیم کنه تا خودشون رو گرم نگه دارن. چه فکر خوبیه خانم آلیس. پانجید ممکنه کمکم کنی؟ در آشپزخانه خانم تاپ مقدار زیادی آب جوش برای دم کردن چای داره. سلام. خوبی؟ بله، به کمکتون احتیاج دارم. میخوام اینا رو پر از آب گرم بکنین و بین همه تقسیم کنین تا بذارن زیر لباسشون و گرم بشن. آره، فکر خیلی خوبیه. اون همشونو گرم نگه میداره. آقای ویلمک اومده تا ببینه برتا چطوری گلولای برفی درست میکنه. خیلی عجیبه. داخل هر کدوم از اونها یه توپ پلاستیکیه. مراقب باشین قربان، اونا خیلی لغزندن. این دیگه چیه فلو؟ خیلی متاسفم. من بخاری برقی آوردم. آفرین بر تو پیتر، حالت خوبه؟ آره متشکرم تدی. بخاری برقی آوردم، فقط خدا کنه کار کنه. برتا سرما خورده. پس چرا خانم تاپ کیسه های آب گرم رو نیاورد؟ من اومدم. من صدای عطسه برتا رو شنیدم. تفلک برتا. اینا رو فوراً بذارین اطرافش. ما موفق شدیم. ما لوله‌ای رو که دچار گرفتگی شده بود پیدا کردیم. دستگاه حرارتی دوباره به کار افتاد. آره الان گرم شدم. آره احساس میکنم اینم گرمتر شده. بله آفرین آقای اسپراد و آفرین تریسی. چقدر خوبه که کارخونه همیشه گرم باشه. این خانم آلیس کجاست؟ کسی خانم آلیس رو ندیده؟ راستش فکر نمی کردم که دوباره گرم بشم. حالا سعی میکنم پاهامو خوش نگه دارم. و این به این دلیله که حرارت قالب یخ و آب کرده و یه استخر پر از آب درست شد. درست مثل این میمونه که کنار دریا رفته باشیم.